سلام علیکم دوستای گل، خدا خوب و صحتمند باشین. خوش آمدین در آموزش آشپزی دیگه ما. دوستا 5-6 کچالو رو میگیریم، از مابینش ریزه میکنیم به این شکل. خب دوستا درست میکنیم کچالو را. 5 کچالو کافی است دوستا. باز از مابینش کچالو را کارت میزنیم چون که پخته شود دوستا. خب دوستا به این شکل میکنیم، مابینش خالی هم میکنیم دوستا، یا عمر خود پخته کنیم میشه دوستا. سکنیم دوستا رقم هم میشه این گونه میکسدیم. خب دوستا در داش میز داریم، یک کم پنیر اضافه میکنیم 30 گرم. بعد از مواد غذایی اضافه میکنیم نمک، مرچ مساله و روغن زیتون و قدر ضرورت در چوبه، مرچ مساله دوستا. خوب سه با هم مخلوط میکنیم تا که مواد ما درست اخته شود. خب دوستا مواد ما حاضر شد، کچالوها را با این گونه ساختیم دوستا. داخلش پر میکنیم ولی یک قاشق دوستا اضافه است، این گونه میسونیم. خب دوستا این گونه جور کنیم دوستا. به این شکل دوباره در داش میزنیم دوستا، سکنیم پخته شد و بسیار مزه‌دار معلوم میشه دوستا. جای که خالی شما بسازید دوستا، خوب آسان شکل آسان ساخته میشه. خوب دوستا اگر ویدیوهای ما خوشتون آمد لایک سابسکرایب بود، پس کانال ما را لایک سابسکرایب شیر کنید تا ویدیوهای ما دست از شما برسد تا ویدیو دیگر. خداحافظ.